احترامات بنده نثار شما دوست آباد. بعد از وقتا باز هم یک شعر بسیار خوبه از فضای مجازی پیدا کردم که این را به یک طرز خدمت شما تقدیم کنم. قبل از تقدیم کردن امی شعر خواستم که در مورد شعر یک چیز براتان معلومات بدم که دل شاعرم بسیار پر شده از دست دوستانی که در رویت خود دوست می یا در عقب یا در باطن، مثل با گفته بزرگای ما او زیرکا یا مار آستین، به مو خاطری شاعر بزرگوار می شعر سروده که بسیار خوب میگن: پس از این با کسی غیر از خودم همدم نخواهم شد، غم خود می خورم غمخوار نامحرم نخواهم شد، به دیوار اتاقم تکیه خواهم کرد در خلوت، ولی هرگز گدای شانه محکم نخواهم شد، به قدر ضربه از نیرنگ همراهان خود خوردم، که دیگر هم قدم با سایه خود هم نخواهم شد، نمی گویم که زخم میزنم با هر کی زخمم زد، ولی دیگر برای زخم او مرهم نخواهم شد، اگر انسانیت شرطش خراج خویش و تن باشد، نمی دانم چه اصرار است من آدم نخواهم شد.